برای دوخت بچه‌ها این قنداق فرنگی ما به 2 تا دیگه پارچه احتیاج داریم. 2 تا تق مختلف بردارین که کارتون قشنگ‌تر بشه. وقتی که من 4 لا کردم این پارچه رو، 2 تا اندازه 70 در 45 احتیاج دارم. ببینین 4 لای پارچه من، یعنی اگر 2 لاش بکنم 90 در 70 باید بهم بده. میتونید 1 متر پارچه بگیریم، از هر رنگش کافیه. ببینید من 4 لا میکنم کار رو. این وسط کار، از این گوشه وسط کار من 45 سانت توی طول و 20 سانت توی عرض کار میام. اینجور که میبینید، ببینید یعنی یه مستطیلی به طول 40 به عرض 20 و گوشه کار رو گرد میکنم. بچه ممکنه که این اندازه ها برای شما مثلا عرضش که اوکیه، طولش اگر زیاد بود میتونید کم کنید. دوباره دور تا دور کار رو با فاصله 20 سانتی متر یه خط دیگه میکشم به این حالت. ببینید به این شکل یه خط دیگه میکشم. بازم به همون شکل انتهای گوشه کار رو بچه‌ها گرد کنم، چون ممکنه حالت گرد بشه گوشه های کارمون. 2 مرتبه ببینید 2 تا خط دیگه هم لازم داریم که هر کدوم 2.5 سانتی متر از این خط قبلی فاصله داشته باشه. یعنی 2.5 سانتی دور تا دور کار رو من علامت میزنم و خطش رو میکشم. یه بار دیگه هم باز 2.5 سانتی علامت میزنم و خطش رو میکشم. ببینید به این شکل دور تا دور کار. این 2.5 سانتی که الان ما مشخص میکنیم برای غلافیه که در نهایت میخوایم بچه‌ها بگیریم داخلش یه نواری رد کنیم بکشیم و کار رو یه مقدار جمع کنیم. پس 2 تا 2.5 سانت من دور تا دور کار رو علامت میزنم به این حالت. ببینید به این شکل. خب حالا خطای من خیلی صاف نشد، ولی شما صاف بکشین. از خط دوم 2.5 سانت شروع میکنم برش زدن کار رو. ببینید به این حالت کار رو برش میزنم، بازش میکنم کار رو و 2 تا لایه رو میذارم روی هم دیگه. این خطا رو باید کامل روی 2 تا لایه بکشین. حالا چون تصویره ممکنه مشخص نباشه، ببین لایه اولی که برش زدم میذارم روی لایه دوم و عین همون برش میزنم، یعنی گوشه کار رو اول گرد میکنم و بعد تمام اون خطا رو روی تیکه دوم میذارم. اصلا علت این که بچه‌ها ما این قنداق فرنگی رو داریم میدوزیم، یکی از دوستای من نوه‌دار شده و میخواد برای نوه‌اش این قنداق فرنگی رو بدوزه که امیدوارم مبارکش بشه. برای پتاتون هم میتونید ازش استفاده کنید، فقط کافیه یه مقدار سایزش رو کوچیک‌تر کنید، مثلا برای گربتون. ببینید من همه این خط‌ها رو به سمت دیگه کار هم انتقال میدم، چون بعد دوباره میخوایم این خط‌ها دوخت بزنیم، کاملا بتونیم روی همین خط‌ها دوخت بزنیم. وقتی که باز میکنیم کار رو و 2 تا لایه رو میندازیم روی هم دیگه، روی کارها به بیرونه، یعنی پشت کارها به هم روی هم دیگه به سمت داخلی. اول سنجاق میتونید بزنید که کار فیکس باشه و چون پارچمون بچه از این پارچه های مال نساجی خیلی لیز نمیخوره. اول که وسط و دور تا دورش رو میدوزم. یادتون باشه میتونید بستایی بزنید داخل این کار که مثل دوشک‌های قدیمی دیده بودیم که پنبه هامون قلمبه نشه، و یه تیکه وسط کار رو باز میذارم که بتونم پنبه هامو یا داخل کار بکنم. داخل ببینید این قسمت کار احتیاج داریم که وقتی که میخوایم غلافمون رو نوار ازش رد کنیم یه جایی داشته باشیم. یا میتونید جادوگمه بزنید یا مثل من یه تیکه پارچه از جنس خودش بذارید روش یک دایره بدوزین و اینو خالی کنیم برگردین تو، مثل یه دایره سوراخی میشه که بعداً بتونیم اون بندی که برای غلافه از توش رد بکنیم. ببینید به این حالت. جادوگمه هم بزنید باز همین کار رو براتون انجام میده. خب همه خط‌ها رو ببینید طوری میدوزم که یه 20 سانتی بالا باز باشه، بتونم دستم رو داخلش بذارم و این پنبه هامو بتونم بچه‌ها داخل این دوشکم پر بکنم. قدیما یادتونه دوشک، حالا شاید سن خیلیاتون نرسه، دوشک‌ها رو که می‌دوختن بعد یه بستایی می‌زدن که پنبه ها هم فیکس بشه، هم اون حالت صافی دوشک در بیاد. ما حالا این بستا رو قبلش زدیم، میتونیم این بستا رو بعدش. اول ببینید من قسمت وسط کار رو پر می‌کنم، از همون جایی که خالی گذاشتم قسمت وسط کار رو پر می‌کنم، بعد دوباره میرم قسمت سرش رو می‌دوزم، بعد حالا میرم سراغ قسمت دور سرش رو که دوخت زدم اینجا رو، دوباره میرم حالا قسمت دور کار رو پر میکنم.
دوباره قسمت دور کار رو هم که کامل پر کردم، حالا دیگه میتونم کامل سرش رو ببندم. بعد اون قسمت وسط رو میتونید با دست بستایی بزنید که هم حالت پفش مقدار بخوابه و همین که از اون حالت یک نواختی خارج بشه. ببینید قسمت بیرون رو هم کامل الیافم رو میریزم، پر میکنم و بعد دوباره سرش رو دوخت میزنم. اون 2 تا دوختی رو که اول کار بهتون گفته بودم فاصله 2.5 سانت باید بزنید، اون رو میزنم که حالت غلافی بشه و بتونم بعد یه نواری از درون اون رد بکنم. این رو دوخت بزنم، ببینید به این حالت در میاد. برای همین گفتم 2 رنگ بدوزید، این سمت و اون سمتش، که خوشگل ترم میشه. اولین قسمتش رو دوخت میزنم و کامل سر دوشکم رو میبندم به این حالت. خب حالا میتونید از برای اینکه کارتون زیباتر بشه و جذابتر بشه از نوار اوریبای رنگی استفاده کنید. برای لبه کار هم پاکدوزی میکنه، هم خب جلوه قشنگتری میده. رنگ شاد استفاده بکنید، تور میتونید استفاده بکنید، لبه کار خوشگل میشه. هر کدوم نوار تزیینی میتونید مثلا از خود پارچه چین بدین لبه کار استفاده بکنید، با مزه میشه. من علاوه بر نوار اوریب از این نوارای توپ توپکی هم استفاده کردم که با مزه تر بشه. کار اینا هم انواع مختلف و رنگای مختلف داره. می‌ریزم به لبه کار که حالت تزیینی داره، هیچ کار خاصی انجام نمیده. هر نوع تزیینی دیگه هم بخواید میتونید استفاده بکنید. دور تا دور کار رو بچه‌ها می‌ریزم، فرقی هم نمیکنه، ولی من الان تصمیم گرفتم که قسمت طرحدار داخل باشه. یه سنجاق قفلی و روبان میام از داخل قسمت غلافی که درست کردم نوارم رو رد میکنم. ببینید من از کش استفاده نکردم که بتونم هر چقدر که میخوام بکشمش، یعنی دست خودم باشه. دور تا دور کار رو رد میکنم و در نهایت کار رو میکشم. اون قسمت 20 سانت حالت دیواره پیدا میکنه بچه‌ها، میاد به سمت بالا و اون قسمت پایینم حالت دوشک پیدا میکنه. ببینید در نهایت کار این شکلی میشه. خیلی کار بامزه و راحتی بود. دیدین در از 6-7 دقیقه دوختیمش. با کشیدن این بند میتونید به سمت داخل بیارید کار رو یا اینکه بازترش بکنید. ببینید به این حالت، هر جور که خودتون دوست دارین. تا یه حدی دیواره ها به سمت بالا بیاد، خب کار با مزه تر و قشنگتر میشه. اگر بخواید میتونید این رو به حالت گرد هم بدوزید یا همین مستطیل بدوزید. برای پیشیاتون هم میتونید بدوزید، برای بچه‌ها و نوه‌هاتون هم میتونید. خیلی کار با مزه و قشنگی.